طرز تهیه بهترین و خوشمزه ترین نون تست صبحانه. مواد لازم: 1.5 پیمانه آب ولرم، مایه خمیر 1.5 قاشق غذاخوری، نمک 1 قاشق چایخوری، روغن مایه 2 قاشق غذاخوری، شکر 1/4 پیمانه، آرد سفید معمولی 4 پیمانه. در یک کاسه بزرگ آب ولرم رو اضافه کنید، مایه خمیر رو به آب اضافه بکنید، همچنین نمک و روغن مایه رو اضافه بکنید، شکر رو اضافه بکنید و تمام مواد رو با هم مخلوط کنید تا مایه خمیر در داخل آب حل بشه. سپس 2 پیمانه از 4 پیمانه آردی رو که داریم به مواد اضافه بکنید و کاملا با لیستک مخلوط بکنید. بعد از مخلوط شدن تمام مواد روی کاسه رو یه پارچه تمیز بکشید و برای 1 ساعت در جای گرم نگهداری کنید. بعد از 1 ساعت باقی مانده آردمون رو که 2 پیمانه هستش رو روی یک سطح تمیز بریزید. خمیر داخل کاسه رو روی آرد بریزید و شروع کنید با دستتون آروم آروم خمیر رو با آرد ورز بدید تا به صورت یک خمیر نرم در بیاد و تمام آرد رو جذب بکنه. این مرحله حدود 10 دقیقه طول میکشه. بعد از جذب کردن تمام آرد، اگر دیدید خمیرتون یه مقدار چسبنده هستش، میتونید یه مقدار بیشتر آرد به خمیر اضافه کنید و دوباره ورز بدید تا از چسبندگیش کم بشه، جوری که زیاد به دست نچسبه و مقدار کمی چسبندگی داشته باشه. سپس داخل یک کاسه تمیز رو مقداری چرب بکنید. خمیر نون رو داخل کاسه گذاشته و چند بار برگردونید و پشت و رو کنید جوری که تمام قسمت‌های خمیر چرب بشه. سپس پارچه تمیزی رو روی کاسه بکشید و برای 1 ساعت دیگه در جای گرم نگهداری بکنید. بعد از گذشت 1 ساعت خمیرمون 2 برابر میشه. با دستتون باد خمیر رو بگیرید. دیواره ها و ته یک قالب مستطیلی فر رو کاملا چرب بکنید. سپس خمیر نون رو داخل قالب مستطیلی بگذارید و صاف بکنید و یک پارچه تمیز روی قالب کشیده و برای 1 ساعت دیگه در جای گرم نگهداری بکنید. در این مرحله فرتون رو در دمای 175 درجه سانتیگراد و یا 350 درجه فارنهایت گرم کنید. بعد از 1 ساعت خمیر نون ما تقریبا 2 برابر شده و آماده رفتن داخل فر هستش. خمیر رو برای مدت 35 الی 45 دقیقه داخل فر قرار بدید تا کاملا پخته بشه. بعد از پخته شدن کامل نونمون اجازه بدید نون کاملا خنک بشه و دقت کنید نون رو به صورت گرم هیچ وقت برش ندید چون خراب میشه. بعد از خنک شدن کامل نون میتونید با چاقوی مخصوص نون تست رو برش بدید و از مزه این نون در صبحانه و یا عصرانه لذت ببرید. این مدل نون تست فوق‌العاده خوشمزه هستش. حتی بدون اینکه از چیزی استفاده بکنید میتونید این نون رو خالی میل بکنید. فراموش نکنید برای ویدیوهای آینده حتما عضو کانال بشید.